جان بیور دام شیطان باب 6 پنهانشوی از حقیقت. خفگی برای دیدن کمبودی های خصلتتان خلل می رساند، برای آنکه عیب عادتاً به دیگر شخص گذشته می شود. همیشه تعلیم می گیرند ولی هرگز به دانش راستی رسیده نمی توانند. نامه دوم به تیموتیوس باب 3 آیت 7. از من بسیار وقت می پرسند کی من باید کلیسا و خدمتگزاری را ترک کنم؟ برای این را کردن تا چه اندازه آنجا باید بد شود؟ من جواب می دهم کی شما را فرستاد به کلیسایی که حالا می روید؟ اساساً به من می گویند خدا. پس باز جواب می دهم اگر خدا شما را فرستاده باشد آنگاه نروید تا آن دمی که خدا به شما برای رفتن اجازت ندهد. اگر خدا هیچ چیز نگوید آنگاه در خاموشی او گفتن می خواهد هیچ چیز را تغییر نده، نرو، در جای گذاشتگی هم بیمان. اگر خدا به شما برای رفتن اجازت دهد کلیسا در کدام حالت نباشد با آسایشتگی می روید، زیرا که شما با خرسندی بیرون خواهید رفت و با آسایشتگی گسیلانیده خواهید شد. کتاب اشعیا باب 55 آیت 12. همین طریق از کلیسا برآمدن شما از عمل و رفتار دیگر آدمان وابسته نیست، بلکه از راهبری روح مقدس. خدمتگزاری را ترک کردن از بد بودن بعضی چیزها هم وابسته نیست. کلیسا را با روح خفگی و محکومیت ترک کردن نقشه خدا نیست. به جای چنین رفتار کردن معنای مقابلت کردن را دارد به جای زیر راهبری او عمل کردن. در نامه به رومیان باب 8 آیت 14 گفته شده است زیرا همه آنهایی که راهنمایشان روح خداست فرزندان خدا هستند. پیخست کنید که در اینجا گفته نشده است زیرا همه آنهایی که از روی حالتهای دشوار عمل میکنند فرزندان خدا هستند. قریب همه کلمه های پسر که در عهد جدید استفاده برده می شود از دو کلمه یونانی گرفته شده است، تکنون و خیوس. به کلمه تکنون چنین تعریف دادن ممکن است: آن کسی که از روی فکت تولد پسر می باشد. هنگامی که پسر یکمی من ادیسون تولد شد او پسر جان بیور شد، تنها از برای آن که از من و زنم به وجود آمد. وقتی که او در تولدخانه همراه دیگر طفلان بود شما نمی توانستید او را از دیگر طفلان همچون پسر من فرق کنید مگر از روی نشانه که در کتی خوابش چسبانیده شده بود. در وی یگان چیز نبود که او را از بین دیگران فرق کناند. ادیسون در این حالت تکنونی جان و لیزا بیور حساب می شد. ما می بینیم که کلمه تکنون در رومیان باب 8 آیت های 15-16 استفاده برده می شود. در اینجا گفته می شود که از بس که ما روح پسرخواندگی را قبول کردیم خود روح به روح ما شهادت می دهد که ما فرزندان خدا هستیم. وقتی که شخص عیسی مسیح را همچون خداوند قبول می کند از روی فکت تولد یعنی از بالا تولد شدن او فرزند خدا می شود. نگرید به انجیل یوحنا باب 1 آیت 12. دوم کلمه یونانی که در عهد جدید همچون پسران ترجمه شده است این کلمه خیوس می باشد. در عهد جدید آن بسیار وقت برای تصویر آدم استفاده می شود که مضمونش حقیقتا پسر است، برای آن که او خصلت‌های والدین خود را انعکاس می کند. وقتی که پسری من ادیسون کلان شد او به پدر مانند بود و مثل او رفتار می کرد. هنگامی که او 6 ساله شد ما با زنم او را به پدر و مادرم گذاشته با کارهای خود به سفر رفتیم. مادرم به زنم گفت که او عیناً مثل پدر است. از روی خصلتش در آن سن و سال او به من بسیار مانند بود. وقتی که او کلان شد او باز هم بسیارتر به پدرش مانند شد. اکنون او را همچون پسری جان بیور شناخته می توانند، نه فقط از فکت تولد بلکه از روی نشانه های خصلت که پدرش را خاطر رسان می کند. اگر ساده کرده گوییم کلمه یونانی تکنون معنای طفلان را دارد یا پسرچه های خرد را. کلمه خیوس باشد برای تصویر پسران کلان استفاده می گردد. بیایید از سر نام می بینیم که در نامه به رومیان باب 8 آیت 14 چی گفته شده است؟ زیرا همه آنهایی که راهنمایشان روح خداست فرزندان خدا هستند. ما بر علاوه دیده می توانیم که محض پسران به کمالات رسیده زیر راهنمایی روح خدا هستند. مسیحیان به کمالات نرسیده پره به راهبری روح مقدس پیروی کرده نمی توانند. در اکثریت حالتها
آنها از روی حسیات یا تفکر شرایط‌های دشوار خود را حل می‌کنند. آنها حالا یاد نگرفتند که تنها در اساس راهبری روح خدا عمل کنند. برابری کلان شدن خصلت ادیسون انکشاف می‌یابد. چقدری که او به کمال رسد، همان قدر من به او مسئولیت را واگذار می‌کنم. به کمالات نرسیده ماندن برای او خوب نیست. این اراده خدا نیست که ما همچون طفل نوزاد مانیم. یکی از راه‌هایی که خصلت پسرم ادیسون را انکشاف داد با شرایط‌های دشوار واخوردن است. وقتی که او به مکتب رفتن را سر کرد، او با یک چند بیکارخواجه‌ها برخورد. من درباره چیزی شنیدم که این بچه‌های دغل بر ضد پسرم چی گفتند یا چی کردند و من خواستم که رفته با آنها گپ زنم. لیکن می‌فهمیدم که این نادرست. دخالت من به انکشاف ادیسون مانع می‌شود. برای همین ما با زنم او را به تعقیبات‌ها در مکتب تیار کرده در خانه به او مصلحت دادن را دوام دادیم. به واسطه اذیت‌ها و گپ‌درایی و مسئولیت ما خصلت او استوار گردید. این به آن مانند است که چه خیلی خدا به ما رفتار میکند. کتاب مقدس میگوید و اگرچه پسر بود به وسیله عقوبت‌ها به اطاعت آموخته شد. نامه به عبریان باب 5 آیت 8. انکشاف جسمانی از وقت وابسته است. قد یگان کودک 2 ساله 180 سانتی متر نیست. انکشاف تفکری در جریان تعلیم به وجود می آید. اما انکشاف روحانی از وقت یا تعلیم وابسته نیست، لیکن از اطاعت کنی. اکنون نگرید که پتروس چی می گوید. پس چطوری که مسیح برای ما به حسب جسم عقوبت کشیده است، شما نیز به همان فکر مسلح شوید. زیرا کسی که به حسب جسم عقوبت کشد دیگر گناه نمی کند. نامه یکمی پتروس باب 4 آیت 1. شخصی که گناه کردن را بس کرده است فرزند کامل و گپدرای خدا است. او به کمالات رسیده است. او راههای خدا را انتخاب می کند، نه از آن خود را. چه طرزی که عیسی اطاعتکاری را به واسطه عقوبت‌های کشیده‌اش آموخت، همچنان ما نیز اطاعت را به واسطه شرایط‌های دشوار می آموزیم. هنگامی که ما به کلام خداوند گوش می کنیم که به واسطه روح مقدس گفته می شود، در وقت‌های جنجال و عقوبت‌ها ما به وایه و به کمال می رسیم. دانش ما آیدی نوشتجات برای افزایش روحانی کلید نیست، لیکن اطاعت کنی کلید است. اکنون ما یکی از سبب‌ها را می‌بینیم که چرا ما در کلیسا آدمانی را داریم که 10 سال مسیحی میباشند، آیات‌ها و حتی پوره باب‌ها را از کتاب مقدس از یاد میگویند، هزارها موعظه را شنیدند و کتاب‌های زیاد را خواندند و اما مثل پیشتره پامپرس‌های روحانی میپوشند. هر دفعه که آنها با شرایط‌های دشوار رو میخورند، به جای آنکه با راهبری روح خدا رفتار کنند، آنها کوشش می‌نمایند که خود را موافق فهمیششان حمایت کنند. آنها همیشه تعلیم میگیرند ولی هرگز به دانش راستی رسیده نمیتوانند. نگرید به نامه دوم به تیموتئوس باب 3 آیت 7. آنها به دانش راستی رسیده نمیتوانند چون که آن را در حیات خود تطبیق نمی کنند. اگر شما کلان شدنی و به کمالات رسیدنی باشید، در حیات خود به راستی پر آزادی دهید. به اطاعت کنی عقلاً با وی راضی شدن کافی نیست. حتی اگر ما تعلیم گرفتن را دوام دهیم، به اطاعت کنی ما هیچگاه به کمالات رسیدن نمیتوانیم. خودنگهداری. عادتاً بهانه خودنگهداری که به واسطه به اطاعتی به عمل آمده است خفگی می باشد. خفگی را پنهان کردن یعنی حسیات بر دروغ خود محافظت کنی را داشتن است. آن نمیگذارد که شما کمبودی ها را در خصلت خود ببینید، چون که عیب را به دیگران میپرتایید. آنگاه رفتار، نارساگی کمالات یا گناه خود را دیده برآمدن لازم نمی شود، چون که فقط عیب آدم شما را خفه کردگی را می بینید. از اینجاست که کوشش خدا آید انکشاف خصلت شما برطرف کنی جنجال از طرف خود شما ویران کرده می شود. شخص خفه شده از منبع خفگی می گریزد و در نهایت آواره‌گرد روحانی شده می گریزد. یک چند وقت پیشتر یک زن به من درباره دوگانش نقل کرد که او از یک کلیسا به دیگرش رفته بود. او پاستوری نو را به خانه‌اش برای خوراک نصف روزی دعوت کرد. هنگام صحبت پاستور از او پرسید که برای چی او از کلیسای خود رفت. زن به او درباره تمام مشکل‌هایی که در کلیسای پیشترش بود نقل کرد. پاستور گوش کرد و کوشش نمود که او را تسلی دهد.
аз таҷрибаи худам ман медонам ки агар пастор ин занро бо каломи худо рӯҳбаланд мекард ва бо дарду алам ва муносибати танқидкунии ин зан ягон чора медид, аз рӯи ҳикмат мешуд. агар дар кор бошад, ба вай маслиҳат доданаш лозим буд ки ба калисои пештараш баргардад ва то худо ӯро бо осоиштагӣ сар надоданаш истад. вақте ки худо шуморо аз калисо бо осоиштагӣ мебарорад, пеши дигар одамон барои рафтагиятон худро дар зери фишор сафед намекунед. шумо зери фишор доварӣ ё танқид карда мушкилиҳоеро ки дар калисои пештаратон буд нақл намекунед. ман медонистам ки баъди чанд муддат ин зан пастори нав ва роҳбарияти онро айнан ҳамон хеле қабул мекунад ки роҳбарияти калисои пештарии худро қабул карда буд. хафагиро дар дил нигоҳ дошта, аз рӯи он мо ба ҳама чизҳо баҳо медиҳем. як масъалаи қадима ҳаст. дар ҳамон замонҳое ки кӯчманчиён ба ғарби амрикои шимолӣ ҳаракат мекарданд, як марди хирадманд дар тепагии даромади яке аз шаҳрҳои нав меистод. вақте ки кӯчманчиён аз шарқ меомаданд, ин марди хирадманд якум шахсе буд ки онҳо пеш аз ба шаҳр даромадан вомехӯрданд. онҳо аввал мепурсиданд ки одамони ин шаҳр чӣ гунаанд. ба саволи онҳо вай бо саволи худ ҷавоб гардонд: одамони шаҳре ки шумо аз он нав рафтед чӣ хел буданд? баъзеҳо ҷавоб доданд: шаҳре ки мо аз он рафтем бисьёр шаҳри бад буд. одамон дар он ғайбатчиёни ашаддӣ ки бо одамони бегуноҳ бад рафтор мекунанд. он бо дуздон ва ловзанон пур аст. марди хирадманд ҷавоб гардонд: ин шаҳр айнан мисли ҳамон шаҳре ки шумо аз он рафтед. онҳо сипосгузорӣ карданд ки ӯ онҳоро аз он бадбахтие ки гурехта буданд нигаҳ дошт ва ҳаракати худро ба тарафи ғарб давом доданд. пас аз он дигар гурӯҳи кӯчманчиён омада айни ҳамон саволро доданд: одамони ин шаҳр чӣ гуна ҳастанд? марди хирадманд боз савол дод: одамони ҳамон шаҳре ки шумо аз он ҷо омадед чӣ хел буданд? ин гурӯҳи одамон ҷавоб гардониданд: он шаҳри аҷоиб буд. одамонаш аҷоиб. мо дӯстони наздики худро гузошта омадем. ҳар кас ҳаракат мекард ба якдигар мадад расонад. ҳеҷ кас ба ҳеҷ чиз муҳтоҷ набуд, зеро ҳама барои якдигар ғамхорӣ мекарданд. агар ягон кас душворӣ дошта бошад, тамоми ҷомеа барои кӯмак ҷамъ меомад. аз он ҷо рафтан ба мо мушкил буд, лекин мо ҳис кардем ки ҳамчун пешқадамон ба тарафи ғарб равона шуда, ба насли оянда бояд ҷой тайёр кунем. хирадманди пир ба онҳо айни ҳамон гаперо ки ба гурӯҳи пештара гуфта буд гуфт: ин шаҳр айнан мисли ҳамон шаҳр аст ки шумо аз он рафтед. ин одамон хурсанд шуданд. биёед дар ин шаҳр ҷойгир мешавем. чӣ тарзе ки онҳо ба муносибатҳои пешинаи худ баҳо дода бошанд, айнан ҳамон хел онҳо ба ояндаи худ мекунанд. чӣ хеле ки шумо аз калисо ва муносибатҳои худ рафта бошед, ҳамон хел ба калисо ва муносибатҳои ояндаи худ дохил мешавед. исо дар Юҳанно боби 20 ояти 23 гуфтааст: гуноҳи касеро ки афв намоед, омӯрзида мешавад, ва касеро ки афв накунед, омӯрзида намешавад. мо гуноҳҳои дигаронро дар худ мегузорем вақте ки ба хафагӣ роҳ медиҳем ва набахшиданро нигоҳ медорем. агар бо калисо ҷудо шавем ё бо касе муносибати худро аз сабаби хафагӣ ва ранҷ вайрон кунем, мо ба дигар калисо ё дигар муносибатҳо бо айни ҳамон ҳиссиёт медароем. баъдан вақте ки мушкилиҳои нав пайдо мешаванд, алоқаҳои нави худро кандан ба мо боз осон мешавад. мо на фақат бо дардҳое ки дар натиҷаи муносибатҳои нав пайдо шуданд сару кор дорем, балки бо дардҳое ки аз муносибати пештарии мо боқӣ мондаанд. мувофиқи омор 60-65% одамон аз сари нав никоҳи худро бекор мекунанд. чӣ тарзе ки одам аз никоҳи якуми худ барояд, ҳамон тарз ӯ ба дуюм медарояд. набахшидани ҳамсари якумаш ба ояндаи ҳаёти ӯ бо ҳамсари дуюм монеъ мешавад. дигар касро айбдор карда хатогиҳои худ ва камбудиҳои хислаташонро намебинанд. ва аз ҳама бадаш он ки акнун онҳо аз пештара дида зиёдтар метарсанд ки боз ин дардро аз сар мегузаронанд. ин асос на фақат ба никоҳ ва талоқ дахл дорад, он барои ҳамаи муносибатҳо татбиқ гарда мешавад. ба хизматгузории мо як нафар омад ки то ин бо дигар хизматгузор кор мекард ва аз ӯ хафа шуда буд. аммо вақт мегузашт ва ман ҳис кардам
که خداوند میخواهد که من او را برای با ما کار کردن دعوت کنم. من باوری داشتم که او در راه برطرف کردن خفگی خود است. من به کارفرمای پیشتری او زنگ زدم و با او آیدی نقشه های خود درباره آن که این شخص را به گروه خود گرفتن صحبت کردم. او مرا دستگیری کرد که این کاری خوب است. او باور میکرد که این آدم پر شفا مییابد اگر با ما کار کردن را شروع نماید. من به هر دوی آنها گفتم که برای برقرار شوی و شفا یافتن مناسبتشان دعا میکنم. وقتی که این آدم به گروه ما همراه شد، قریب که همان زمان مشکلی پیدا شد. من سوالهای او را حل کردم، اما به نظر چنین می نمود که این برای آن است که به او تنها سبکی موقتی بیارد. به این مانند بود که او از حدود مفکوره مناسبت‌های پیشینی خود برآمده نمی‌تواند. آنها او را از روی ایزها تعقیب می‌کردند. او مرا حتی برای آن عیبدار کرد که من هم عین آن کاری را می‌کنم که لیدری پیشتری او می‌کرد. من ناآرام شدم، زیرا احوال این شخص برای من از کاری کردگیش مهمتر بود. من به او استثنا می‌کردم که به هیچ یک کارگر نکرده بودم، چون که او را شفا یافته دیدن می‌خواستم. همگی 2 ماه گذشت و او عریضه آیدی از کار رفتن را داد. او خود را مثل به حالت پیشتر افتاده حس کرد. رفته ایستاده او گفت: جان، من دیگر هیچگاه به یگان خدمت مسیحی کار نمی کنم. من او را برکت دادم و نگاه کردم که چه خیلی او می رود. ما او را و زنش را دوست می داریم. آن چیز غمانگیز بود که او دعوت قوی داشت محض به آن چیزی که او آن را گذاشت و این معنای آن را ندارد که او در دیگر ساحه کامیاب شده نمی تواند. بعد رفتنش من خواطر بودم، بنابراین در جستجوی خدا شدم. از چی سبب او اینقدر زود رفت؟ همان وقتی که هر دویمان این کار را جای درست برای او می حسابیدیم. بعد چند هفته خداوند به واسطه یکی از پاستوران با حکمت دوستی من به این سوال جواب گرداند. خدا بسیار مراتبه به آدمان اجازت می دهد که از شرایط های جنجالی گریزند که به واسطه آنها موافق اراده او می بایست گذرند، اگر در دل خود قرار کرده باشند که از این می گریزند. بعد او برای مثال حادثه الیاس را آورد که او از ایزابل گریخته بود. کتاب 3 پادشاهان باب 18-19. الیاس به نزدیکی پیغمبران ستمگر بعل و احاب را به قتل رسانیده بود. این آدمان که مملکت را به بت پرستی آورده بودند و از میز ایزابل خوراک می‌خوردند. وقتی که ایزابل در این باره شنید، به الیاس تهدید کرد که او را در دوام 1 شبانه روز می‌کشد. خدا می‌خواست که الیاس بر ضد وی ایستد، اما به جای این او گریخت. او در چنین ضیقی بود که به خود مرگ را خواست. او سپارش خدا را اجرا کرده نمی‌توانست، زیرا در ترس بود. خدا فرشته را فرستاد تا که به او 2 نان دهد و به او اجازت داد که در دوام 40 روز و 40 شب به کوه کرمیل گریزد. وقتی که او به آنجا رسید، خدا پیش از همه پرسید: اینجا تو چی کار میکنی الیاس؟ سوالی عجایب. خدا خودش او را در راه با خوراک تأمین کرد، تنها از برای آن که در کوه از او بپرسد: اینجا تو چی کار میکنی؟ خدا میدانست که الیاس قرار کرد از حالت وزین گریزد. او به وی اجازت داد که این را کند، حالان که از اول این را فکر نکرده بود. بعد او به الیاس گفت: رفته با راه خود به بیابان دمشق برگرد و آمده حزائیل را به پادشاهی بر ارم تدهین نما و یهو ابن نیمشی را به پادشاهی بر اسرائیل تدهین نما و الیشا ابن شافات را که از آبیل مهولا می باشد به نبیگی به جای خودت تدهین نما. کتاب 3 پادشاهان باب 19 آیات 15-16. منتدارانه به خدمت الیشا و یهو این ملکه و سیستمی بیقانونی او نابود کرده شدند. کتاب 4 پادشاهان بابهای 9-10. این سپارش را الیاس اجرا نکرد، بلکه پیروان که او موافق گفته خدا به جای خود تدهین کرد. همان پاستور به من گفت: اگر ما در دلهای خود قرار کرده باشیم که شرایطهای وزنین را از سر نمی گذرانیم، خدا در حقیقت ما را از آنها آزاد می نماید، گرچند این اراده کامل او نیست. بعدتر من یک حالت را از 22 باب کتاب عددها به خاطر آوردم که در آنجا عین همان فکر درج کرده شده است.
білعام میخواست اسرائیل را لعنت کند از برای مکافات کلانی که به او پیشنهاد کرده بودند. او بار اول از خدا پرسید که آیا رفته میتواند و خدا گفت که اگر بالعام با سفیران بالاق رود این خواستی او نیست. وقتی که سروران موآب با پول زیاد و با شرف بزرگ برگشتند، بالعام باز به خدا رو آورد. حتی خنده آور که خدا قرار خود را تغییر میدهد، زیرا به بالعام اکنون زیادتر پول و شرف پیشنهاد کردند. اما این دفعه خدا به او گفت که با آنها رود. برای چی خدا قرار خود را دیگر کرد؟ جوابش چنین است: خدا عموما قرار خود را تغییر نداده است. گپ در سر آن که بالعام برای رفتن تیار بود، از این سبب خدا اجازت داد که رود. انا برای چی خشم او بر ضد بالعام علنگ زد وقتی که او بالاخره با سروران موآب رفت؟ ما می توانیم به دل خدا زنیم با آن که او الکی به ما اراده خود را انیق نشان داد. در آخر او به ما اجازت می دهد آن کاری را که می خواهیم کنیم، حتی اگر این به فکر اولی او خلاف باشد و حتی اگر این به فایده ما نباشد. بسیار وقت نقشه خدا این است که ما درد و مناسبت هایی که به ما معقول نیستند واخوریم، اما در اصل ما از آن چیزی که حیاتمان را با قوت می کند می گریزیم. با خفگی هیچ کار کردن نخواهیم، از مشکلی آزاد نمی شویم. آن به ما تنها سبکی موقتی می دهد. خود ریشه مشکلی باشد، دست نارسیده می ماند. تجربه شخصی من با آن شخص جوان که من او را به کار گرفته بودم به من درس درباره خفگی و مناسبت ها شد. مناسبت های سالم را برقرار کردن با شخصی که علاقه های پیشترش را با دلخنکی و خفگی کنده است ممکن نیست. شفایی باید روی دهد. وی جوان می گفت که راهبر پیشترش را بخشیده است، اما در اصل نبخشیده بود. محبت رفتارهای نادرست را فراموش می کند تا که امید را بر آینده نگاه دارد. اگر ما حقیقتا بر خفگی غلبه کرده باشیم، پس از ته دل آشتی شدن می خواهیم. احتمال حالا آن وقت خوب و مناسب نآمده باشد، ولی در دلهای خود ما برقرار شوی مناسبت ها را می جوییم. یک دوست خیرتمندم دیرتر به من گفت: یک ضرب المثل قدیمه است. مارگزیده از بند الا می ترسد. چقدر آدمان امروز از بند الا می ترسند، چون که یک وقتی آنها را مارگزیده بود. خدا به آنها تر و تازگی بخشیدن می خواهد، اما آن را قبول نمی کنند. می ترسند که آنها را باز می رنجانند. از این سبب در خفگی زندگی می کنند. عیسی جراحت های ما را شفا دادن می خواهد، اما بسیار وقت ما به او اجازت نمی دهیم که این را کند، چون که این راه آسان نیست. این پیرهی فروتنی و خودرد کنی شفا می آورد و به کمالات می رساند. نیک و احوالی دیگر کس را از خودت دیده مهمتر دانستن قرار است، حتی اگر این کس به تو بسیار غم و اندوه آورده باشد. مغروری با این پیره رفتن نمی تواند، بلکه آنهایی که از خطر ردشوی نترسیده آسایشتگی را خواهانند. این ایز به پستشوی و سرخم کنی می برد. این راه است که به حیات می برد.